معرفی 7 فیلم جدید 2025 که میتونید تماشا کنید. درود شما بینندگان عزیز کانال مووی پلاس یا همون مدیاورس سابق خودمون، خیلی خوش اومدید به این ویدیو. من حسنم و توی این ویدیو میخوام 7 فیلم جدیدی که ارزش تماشا دارن رو بهتون معرفی کنم. لطفاً ویدیو رو لایک کنید تا بدون معطلی بریم سراغ ادامه ویدیومون. شماره 7 ما یک اثر اکشن جذاب پرستاره که قرار بود جا پای فیلم هیت بذاره. کرایم 101 یا جرم 101، فیلمی که میشه گفت نسخه مدرن شده از فیلم‌های اکشن دهه 90 میلادیه. داستان در مورد یک سارق حرفه‌ای جواهراته که همیشه طبق یک اصول خاص عمل میکنه، اما ماجرا جایی شروع میشه که اون به دنبال آخرین سرقت زندگیش میره. این وسط یک کارگاه سمج هم دنبالشه و تمام اینها باعث میشه تا سرقت آخرش تبدیل به پیچیده ترین و سخت ترین سرقت زندگیش بشه. واکنش‌ها به این فیلم بیشتر مثبت بوده تا منفی. فیلم کلی ستاره بزرگ داره، اتفاقاً پیمان مادی هم جزوشونه. جدا از همه اینها فیلم برداری فیلم بسیار جذابه و میشه گفت که این اثر یکی از اکشن‌های جذاب سال اخیره. امتیاز IMDb این فیلم در حال حاضر 6.8 از 10 و منتقدین راتن هم نمره بسیار خوب 88 از 100 رو به این فیلم دادن. نمیشه گفت کرایم 101 یک شاهکاره، اما خب قطعاً یکی از سرگرم کننده ترین فیلم های اکشن سال اخیره. شماره 6 و فیلم جدید یکی از خدایان ژانر وحشت. Send Help یا کمک بفرست، یکی از هیجان انگیزترین فیلم های سال اخیر که سم ریمی بزرگ اون رو کارگردانی کرده. این کارگردان رو حتما با سگانه خاطر انگیز اسپایدرمن، فیلم های ایویل دد و فیلم داکتر استرنج مولتیورس آف مدنس به یاد دارید. سنت هل بازگشت سم ریمی به ژانر وحشته و میشه گفت اولین تجربه ریت آر سم ریمی بعد از 25 ساله. اما داستان فیلم خیلی جالب تر از این چیزاست. داستان راجع به یک زن کارمنده که حسابی هم سخت کوشه و همیشه از طرف رئیسش نادیده گرفته میشه. رئیسی که حتی حاضر به دادن حق این کارمند نیست. داستان جایی شروع میشه که این دو نفر وقتی مجبور بودن با هم به یک سفر کاری برن، هواپیماشون در یک جزیره خالی از سکنه سقوط میکنه. اما ماجرا جایی عجیب میشه که حالا این رئیس مغرور بی دست و پاس و این کارمند مهارت بقا داره و حالا وقت حسابرسیه. نمره این فیلم توی سایت IMDb تا به الان 6.7 از 10 و منتقدین راتن هم نمره بسیار خوب 92 از 100 رو به این فیلم دادن. این فیلم مناسب کودکان نیست دوستان و خشونت بالایی داره، اما به هر حال تماشای این فیلم بسیار لذت بخشه. اما شماره 5 ما یکی از قدر نادیده ترین فیلم های چند سال اخیره. Good luck, have fun, don't die یا موفق باشید، خوش بگذرونید و نمیرید. یه فیلم توی ژانر علمی تخیلی و کمدی سیاه که یکی از خفن‌ترین کارگردان‌های سینما بعد از 10 سال با این فیلم به سینماها برگشته. گور وربینسکی فیلمسازی که احتمالاً دوستان شما اون رو با 3 فیلم اول دزدان دریایی کارائیب، نسخه آمریکایی فیلم حلقه و انیمیشن بسیار خاطرانگیز رنگو به یاد دارید. اما داستان فیلم به شدت جالبه. در یک شب معمولی مردی با ظاهری بسیار عجیب و غریب که ادعا میکنه از آینده اومده وارد یک رستوران میشه تا با کمک تعدادی از مشتریان این رستوران در یک مأموریت یک شبه از وقوع یک آخر از زمان توسط یک هوش مصنوعی جلوگیری کنه. ترکیب کمدی سیاه، سفر در زمان و ترس از هوش مصنوعی. ایده فیلم و بازی بازیگران عالیه و طنز و جلوه‌های بصری این فیلم هم خیلی خوبه. در واقع این فیلم یک فیلم مستقل و کم هزینه بوده و شاید باور نکنید که برای اینکه هزینه‌ها رو کم بکنن، به جایی که اون رو در آمریکا فیلم برداری بکنن، رفتن و در کیپ تاون آفریقای جنوبی فیلم رو ساختن. این فیلم از IMDb امتیاز 7 از 10 و از منتقدین راتن تومیتو هم نمره بسیار خوب 81 از 100 رو دریافت کرده. حتما این فیلم رو ببینید و اگه این فیلم رو دیدید لطفاً نظرتون رو برای من و مخاطب‌ها کامنت کنید. شماره 4 ما خوشساخت پر سر و صدا با 9 نامزدی اسکاره.
مارتی سوپریم یا مارتی معظم، اولین فیلم جاش سفتی بعد از جدا شدن از برادرش بنی سفتی، دو برادری که احتمالاً فیلم الماس‌های تراش نخورده رو ازش دیده باشید که فیلم بسیار جذابیه و قبلا توی کانال فیلم رو معرفی کردم. داستان این فیلم برداشتی نسبتاً آزاد از زندگی اسطوره معروف پینگ پونگ آمریکا یعنی مارتین رایزمنه که اتفاقاً زندگی خیلی عجیب و جالبی داشته که دیدن این فیلم رو لذت بخش میکنه. تیموتی شالامه بازیگر نقش اصلی این فیلمه و خیلی از منتقدین باور دارن که این نقش آفرینی بهترین نقش آفرینی شالامه تا به امروز بوده. مارتی سوپریم یک اثر پرشور و حال، پر انرژی و تا حدود دیوانه‌واره که فضایی شبیه به فیلم الماس‌های تلاش نخورده، البته جاه طلبانه‌تر و بزرگتر داره. امتیازات این فیلم تا به همین لحظه در وبسایت IMDb 7.6 از 10 که نمره قابل قبولیه و منتقدین راتن هم امتیاز عالی 92 از 100 رو به این اثر دادن که به نظرم لایق این نمره ها هم هست. اگه این فیلم رو دیدید لطفاً نظرتون رو برای من و مخاطب ها کامنت کنید. اما شماره 3 یکی از جسورانه ترین و خفن ترین فیلم های ترسناک چند سال اخیر سینماست. لی کرونینز د مومی یا مومیایی اثر لی کرونین، فیلمی که برخلاف سری فیلم‌های قبلی مومیایی یک اثر مستقل و واقعاً ترسناک و تاریک و خشن رو ارائه میده. کارگردان این فیلم همینطور که از اسم فیلم پیداست لی کرونینه، کسی که احتمالاً اون رو با فیلم موفق اویل دد رایز بشناسید. البته در کنار ایشون دو غول وحشت سینما هم حضور داشتن، یعنی جیمز وان خالق دنیای کانجرینگ و جیسون بلوم تهیه کننده مشهور استودیوی بلوم هاوس. داستان فیلم در مورد یک خبرنگاره که دختر خردسالش در کشور مصر ناپدید میشه. 8 سال میگذره و درست وقتی که تقریبا همه چی به حالت عادی برگشته بود، این دختر که حالا یک نوجوانه به شکل عجیب و ترسناکی پیداش میشه. اگه بخوام باهاتون رو راست باشم خیلی از این فیلم جا خوردم و حسابی هم ازش لذت بردم. از 15 دقیقه اول شما رو درگیر خودش میکنه، پایان بسیار خوبی داره و از اون فیلماست که بعد از تمام شدنش به تمامی دوستان اطرافیانتون هم پیشنهادش میدید. اما مورد جالب راجع به این فیلم دوستان تضاد نمره ها و نظرات مردم در وبسایت هاست. این فیلم از اون دسته از فیلم هاست که مردم حسابی ازش لذت بردن ولی منتقدین خیلی باش حال نکردن. تا به همین لحظه توی وبسایت IMDb این اثر نمره 6.2 از 10 و منتقدین راتن هم نمره معمولی 46 از 100 رو به این اثر دادن. اگه میخواید این فیلم رو تماشا کنید فراموش نکنید که به هیچ عنوان این فیلم رو با کودکان تماشا نکنید. پیشنهاد میکنم زبان اصلی زیرنویس و به تنهایی این فیلم رو ببینید. شماره 2 ما یک اثر جذاب، اغوا کننده ولی پیش بینی نشده است. The Housemaid یا خدمتکار، یک فیلم پر سر و صدا و دیدنی که اتفاقا از روی یک رمان وایرال که رمانش هم مثل فیلمش پر سر و صدا بوده ساخته شده. خدمتکار جدا از داستانش بازیگرهای اغواگری هم داره، ترکیبی از سیدنی سوینی، آماندا سیفرید، براندون اسکیلز و میکل مورونه که انصافا ترکیب خوب و برنده ایه. داستان این فیلم در مورد یک دختر نوجوانه که بعد از آزادی از زندان با گذشته تاریک به عنوان یک خدمتکار در خونه یک زوج فوق ثروتمند شروع به کار میکنه. اما رفته اون متوجه رفتارهای عجیب و غریب این زوج میشه و دوست دارم ادامهش رو خودتون ببینید تا حسابی سورپرایز بشید. با موفقیت قسمت اول، قسمت دوم این فیلم هم تایید شده و احتمالاً 1-2 سال آینده از راه میرسه. تا به همین لحظه این فیلم توی سایت IMDb نمره 6.7 از 10 و منتقدین راتن تومیتو هم امتیاز خوب 74 از 100 رو به فیلم خدمتکار دادن. فیلم خدمتکار مناسب تماشای خانوادگی نیست. لطفاً با دوست صمیمی، همسر یا به تنهایی تماشاش کنید. البته اگه فیلم رو دوبله میبینید که هیچ، من اصلا دوبله پیشنهاد نمیدم. با دوبله اگه ببینید سانسور شده است و میتونید راحت با خانواده همین فیلم رو تماشا کنید. اگه تا الان این فیلم رو دیدید لطفاً توی بخش کامنت ها برای من و مخاطب ها نظرتون رو هم کامنت کنید. و میرسیم به فیلم شماره 1 مون، بهترین فیلم سال تا به همین لحظه. پروژکت هیل مری یا پروژه هیل ماری،
یکی از بهترین، موفقترین و تحسین شده ترین فیلم های علمی تخیلی نه تنها چند سال گذشته بلکه حتی تمام دوران سینما. دوستداران کتاب حتما این فیلم رو میشناسن. در واقع این فیلم از روی یک کتاب بسیار موفق از اندی ویر اقتباس شده، همون کسی که کتاب مریخی رو هم نوشته. این فیلم رو 2 نفر کارگردانی کردن، کریستوفر میلر و فیل لورد، 2 کارگردانی که احتمالاً 2 فیلم جامپ استریت، فیلم لوگو مووی و انیمیشن های خاطر انگیز ابری با احتمال بارش کوفت قلقلی رو احتمالاً از این 2 کارگردان دیده باشید. داستان خارق العاده این فیلم راجع به یک معلم دبیرستانه که یکهو در یک فضاپیمای مدرن، اون هم میلیون‌ها سال نوری دورتر از زمین، تک و تنها بیدار میشه و هیچ چیزی هم یادش نمیاد. آروم آروم و رفته رفته فیلم ماجرا رو به ما توضیح میده، حافظه این شخص برمیگرده و اینجاست که شما با جادوی این فیلم روبرو میشید. اگه بخوام احساس خودم رو بهتون بگم، آخرین باری که همچین حسی رو برای یه فیلم داشتم برمیگرده به 12 سال پیش، یعنی فیلم اینترستلار. اشتباه نکنید، نمیخوام بگم که این فیلم مثل اینترستلاره، اما حس و حالش برای من شبیه به فیلم اینترستلار بود و من یکی حسابی ازش لذت بردم. تا به الان توی وبسایت IMDb نمره این فیلم 8.3 از 10 و منتقدین هم امتیاز عالی 94 از 100 رو به این اثر دادن و حتی از الان این فیلم رو یکی از بخت‌های اصلی جایزه بهترین فیلم مراسم اسکار میدونن. پیشنهاد میدم اگه میخواید این فیلم رو تماشا کنید حتما زیرنویس زبان اصلی ببینیدش. لطفاً اگه میخواید این فیلم رو دانلود کنید، نسخه آیمکس این فیلم رو دانلود کنید که نسبت تصویر بزرگتری داره تا بتونید از جلوه‌های بصری این فیلم نهایت لذت رو ببرید. اگه تا اینجای ویدیو لذت بردید حتما ویدیو رو لایک کنید. ویدیوی بعدی هم خیلی زود از راه میرسه. لطفاً با زدن دکمه سابسکرایب و زنگوله از کانال حمایت کنید دوستان. خیلی مراقب خودتون باشید عزیزانم و تا درودی دوباره. خدا یار و نگهدارتون.